ماجرا از گلایه عضو شورای شهر کرمان آغاز شد. محمد صادق تقوی در جلسه شورای شهر کرمان گفت لجن باقی مانده از تصفیه فاضلاب در جاده کرمان زرند رهاسازی می شود و دیگر شرکت پیمانکار این لجن را بر طبق اصول در سایت شهرداری دفع نمی کند. جزئیات ماجرا را از تقوی جویا شده. ولی می دونم حداقل 3-4 ماهی هست که داره لجن تصفیه خانه فاضلاب به شهر کرمان جمع‌آوری میشه. اینا توی قبلا میادن توی سایت خود پسماند شهرداری دفع میکردن. بعد خب دفع میشد و اصولی هم دفع میشد و بعدم موادی که لازم بود جهت حالا ازم حال این موضوع این ماده استفاده بشه خب شهرداری به کار میگرفت و کارش انجام میشد. دوستان بعد اونا گفتن آقا شهرداری داره از ما هزینه زیاد میگیره. راضی نشدم بیان تو سایت شهرداری. گفتم آقا شورا به ما یه تخفیف بده یعنی که هزینه بیاره پایین. دیگه این کار امکان پذیر نبود چون روز لوای عوضی بود طبق قانون درآمد پایدار سال 402 هم دیگه هر گونه تخفیف هم برداشته شده بود. دیگه امکان پذیر نبود. ما گفتیم آقا بعد این کار انجام بشه یعنی به حال اگه داره شهرداری این هزینه میگیره شما دارین یه چیزی رو دفع میکنین که به درد هیچ کس نمیخوره و بعد شهرداری خودش هزینه بکنه برای کارگرش و برای به حال نابودی این ماده. خب دیگه پای کار نیومدن. وقتی که دیگه پای کارش نیومدن دیدن آقا شهرداری دیدن آقا به ما کسی مراجعه نمیکنه چه سایت شهرداری دیگه کسی نمیاد دفع کنه. این هم چیز نبود که تموم بشه یعنی میگن آقا امروز فردا بود دیگه تموم شد دیگه این لجن وجود نداره. بعد که خود بچه شهرداری پیگیر شدن که ببینن کجا داره میره دفع میشه یهو دیدن که بله این فیلم یا اون ماشینایی که داشتن قبلا میومدن اونجا دیدن آقا داره اونجا دفع میشه. تو قبلا میخواستن یه مجوز چای آبی رو به سرمایه‌گذار تو منطقه بدن گفتن اینجا سفره‌آب زیرزمینی اینجا حداقل چیزی که من شنیدم و دارم همین آسازی حساب میشه هیچ کس هم کاری بهش نداره با اینکه شهرداری از زمانی که متوجه شد حالا من که دوتا نامشم دارم زد به محیط زیست که آدم اتفاق میفته کسی به ما مراجعه نمیکنه دیگه سایت شهرداری دفع نمیشه و شما مطلع باشید اتفاق میفته به محیط زیست هم زده شد. خبرگزاری ایرنا هم امروز در گزارشی جزئیات بیشتری از این آلودگی منتشر کرده و در گفتگو با معاون محیط انسانی حفاظت محیط زیست کرمان معلوم شده محیط زیست اخطار داده اما شهرداری و پیمانکار فاضلاب یعنی شرکت فولاد ویتیا از زیر مجموعه های میتکو بر سر قیمت دفن اصولی این لجن با هم به توافق نرسیدن. اما در این گزارش مشخص است وضعیت بدتر هم هست. ماده جامدی که در مخازن تصفیه فاضلاب میماند در برخی موارد پسماند عادی است و اجازه دفع در سایت شهرداری را دارد. اما از نیمه سال 1401 بر طبق آنالیز ها مشخص شده این لجن حتی عادی هم نیست و یک نوع پسماند ویژه محسوب می شود که اجازه دفع در سایت زباله شهرداری را هم ندارد. با این حال به دلیل گرانی فرآیند دفع روی زمین رهاسازی می شود. معاون محیط انسانی حفاظت محیط زیست کرمان میگوید به شرکت پیمانکار فاضلاب تذکر داده که پسماند را طی فرایندی به پسماند عادی تبدیل کند و بعد آن طبق اصول در سایت شهرداری دفع کند و شرکت فولاد بوتیا قبول کرده این کار را انجام دهد به شرطی که شهرداری بر سر قیمت راه بیاید. طبق قراردادی که مجتمع فولاد بوتیا با شرکت آب فاضلاب و آب منطقه‌ای استان بسته فولاد بوتیا پذیرفته شبکه فاضلاب را اجرا کند و در ازای آن آب تصفیه شده فاضلاب را حداقل به مدت 20 سال استفاده کند. در این دوره از مدیریت شهری چندین بار شاهد انتقاد اعضای شورای شهر کرمان از پیمانکار پروژه فاضلاب بودیم. آنها از کندی کار، کیفیت پایین آسفالت و مسدود شدن طولانی مدت خیابان‌های پرتردد توسط پیمانکار انتقاد کردند و حالا هم یک موضوع مالی به خطری برای سلامتی شهروندان و محیط زیست تبدیل شده. برای دیدن ویدیوهای ما در یوتیوب کانال ما را سابسکرایب کنید.